این میکروفون یقه‌ای روده، برای شروع تولید محتوا حرفه‌ای اما خیلی گرونه. اینم میکروفون وایرلس بویاس، شاید از رود کمی ارزان‌تر باشه ولی بازم برای شروع کار شاید گرون باشه. اما این یکی میکروفون یقه‌ای برند گرینه که وایرلسه و 2 تا هم فرستنده داره و قیمتش خیلی مناسب تره. سلام فیلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. 2 تا میکروفون وایرلس برند گرین اینجاست. هر دو میکروفون‌های یقه‌ای هستن که برای گوشی‌ها استفاده میشن. پورت یکیشون فقط لایتنینگ، یکیشون تایپ سی که توش تبدیل لایتنینگ هم وجود داره. برای تولید محتوا صدا اهمیت زیادی داره. همینطوری که دوربین و فیلمبرداری مهمه، همینطوری که نورپردازی خیلی مهمه، کیفیت صدا هم اهمیت داره و کمک میکنه که لول تولید محتوا شما بالاتر بره. اگه میخواید تولید محتوا رو شروع کنید و ابتدای راهید، حتما باید روی میکروفون هم سرمایه‌گذاری کنید. ولی میکروفون ها واقعیت اینه که خیلی گرونن و اگر بخواید میکروفون سیمی بخرید ممکنه خیلی جاها اذیت بشید، به خاطر اینکه نداشتن اون ارتباط وایرلس باعث میشه شما محدودیت حرکتی داشته باشید و شاید دوست داشته باشید حتما از مدل وایرلس استفاده کنید. همین الان ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال هیلاتل رو سابسکرایب کنید. کلی ویدیو به درد بخور اونجا هست. از پاک 3 در 1 شروع می‌کنیم که قیمتش حدود 1 تومنه. با توجه به اینکه وایرلسه و 2 تا میکروفون داخلش هست، قیمت مناسبی داره. داخل پک رو یه نگاه بهش بندازیم. 2 تا میکروفون داریم که هر دو پورت تایپ سی دارن برای شارژ شدن. یه دونه از این ابرا دارن که میتونید برش دارید ولی ابر که باشه صدای نرم‌تری رو ضبط میکنه. یه دونه از این گیره ها داره که به یقه وصل میشه و یه تک دکمه پشتشه. به نظرم ظاهر مناسبی داره. اینجا برند گرین یا لوگو گرین هم هک شده و دکمه رو که نگه دارید روشن میشه. با پورت تایپ سی هم که شارژش میتونید کنید. علاوه بر اینا یه دونه گیرنده داره. این گیرنده پورت اصلیش تایپ سیه و خودش هم باز با کابل تایپ سی شارژ میشه. وصل میشه به گوشه تایپ سی و از این طریق میتونید صدا رو ضبط کنید. اما یه تبدیل دیگه هم داخلش هست که تبدیل تایپ سی به لایتنینگ. اینو میزنید به این و از این به بعد میتونید وصل کنید به گوشی‌های آیفون، گوشی‌هایی که پورت لایتنینگ دارن و صدا رو روی گوشی آیفون ضبط کنید. یه تبدیل دیگه هم داخلش هست که تبدیل تایپ سی به یو اس بی ای که برای شارژ کردن این وسیله یا این ریسیور میتونید ازش استفاده کنید. یکم بدیاش هم بگم، پک یکم وله، هیچ بسته‌بندی و کاور و کیسی برای نگهداری این 2 تا میکروفون و ریسیور نداره. به نظرم این نقطه ضعفه، ولی خب داریم تو بازه 1 تومن صحبت می‌کنیم، در حالی که میکروفون‌های سیمی برند بویا حدود 500 600 هزار تومان اورجینالشه و این یه میکروفون وایرلس 2 گیرنده است. یه مسئله دیگه اینه که تنظیم دسیبل نداریم. خب بعضی جاها برای اینکه شما بتونید صدای کمتر رو ضبط کنید یا نویز اطراف رو کمی حذف بکنید و ضبط نشه تو صداتون، نیازه که دسیبل صدا رو تنظیم بکنید. این گزینه رو نداریم. خبری از نمایشگر و اینجور داستانا هم نیست. خیلی صاف و ساده، فقط 2 تا میکروفونه. بریم صداشو تست کنیم. از الان به بعد صدایی که دارید میشنوید صدایی که این میکروفون داره ضبط میکنه و دیگه از میکروفون اصلی من صدا ضبط نمیشه. میخوام شما قضاوت کنید ببینید که صدا چطوره. واقعیتش اینه که تو استودیو ما درسته که فضا ساکته، اما ما یه باگی اینجا داریم، اونم اکو یا برگشت صدا که تو میکروفون اصلیمون رود کم این قضیه تعدیل میشه، بهتر میشه، اون میکروفون کیفیتش بالاست و این قضیه رو کمتر نشون میده. حالا شما قضاوت کنید که تو این میکروفون چطوریه و سکوت اینجا هم در نظر بگیرید. یه نکته دیگه که باید بگم اینه که شارژدهی این میکروفون‌ها تقریبا 5 ساعته. اگه یه نفره بخواید مثلا یه فیلمی بگیرید، محتوای تولید کنید، شما 2 تا 5 ساعت دارید، چون شارژ این تموم شد میتونید از اون یکی استفاده کنید. ولی اگه 2 نفری هم بخواید این کارو بکنید، باز 5 ساعت عدد خوبیه. در کل میکروفون‌ها باتری زیاد میخورن و اینکه این شارژی به نظرم بهتر از اینه که بخواید از باتری قلمی و نیم قلمی و اینجور داستانا استفاده کنید، چون بعضی مدل‌ها بویا مثل اونی که اول ویدیو نشونتون دادم باتری میخورن. مدل دوم یه کمی گرونتره، حدود 2 میلیون تومان قیمتشه و بعدش اینه که فقط پورت لایتنینگ داره. دیگه خبری از تبدیل هم توش نیست، به تایپ سی هم وصل نمیشه. اما چند تا خوبی دیگه داره. یکیش این که کیس داره. کیس کمک میکنه که این وسایل و ریسیور و خود میکروفونا ول نباشه، حملش هم راحت‌تر باشه. شما خیلی راحت‌تر میتونید اینو با خودتون این ور ببرید و محافظتش هم بهتره. دومین مسئله مهم اینه که کیس پاور بانک هم هست. یعنی شما میتونید میکروفونا رو هم از طریق پورت تایپ سی روشون شارژ کنید، هم بذارید تو کیسه و به صورت داک شارژ با این قسمت پایینی شارژشون کنید. روی کیس هم علامت شارژ میاد اینجا و نشون میده که کیس چقدر شارژ داره. این پوان خیلی مثبتیه و اگه بخواید این ور اونور برید و ممکن باشه که شارژ میکروفونا تموم بشه، اینطوری خیلی جلویید. یه نکته مثبت دیگه اینه که طراحیش نسبت به قبلی هم با
کیفیت تره هم ظاهری شیک تره، کلا با کلاس تره، یه ظاهر شیشه ای داره، قسمت میکروفون یکم جذاب تر کار شده. البته خبری از اون ابرا که باعث نرم شدن صدا هم میشن نیستش و اینو باید خودتون دیگه مراقب باشید که صداتون جوری ضبط بشه که اون نرمیش از دست نره. اما روی میکروفونا چند تا نمایشگر هم داره که مثلا باتری و اتصال و اینجور چیزا رو نشون میده. حالا کیفیت صدا این یکی رو هم بذارید تست بکنین و صدایی که دارید میشنوید از این به بعد از این میکروفون داره ضبط میشه. دو تا نکته دیگه هم همینجا بگم. یکی که بازم پلی تایم یا قدرت نگهداری باتریش 5 ساعته و نکته دوم اینه که ریسیور وقتی به گوشیتون وصله، اگه گوشیتون شارژ داشته باشه نیاز به برق دیگه‌ای نداره، اما اگه گوشیتون باتریش لو باشه و باتری زیادی نداشته باشه، خود ریسیور رو میتونید با پورت تایپ سی به پاور بانک متصل کنید و اینطوری ریسیور رو روشن کنید. رسیدیم به جمع‌بندی هیلاتلی. چیزی که نکته منفی تو جفتشون بود اینه که دکمه تنظیم دسیبل رو نداشت. اما واقعیت اینه که با این قیمت و با ویژگی‌هایی که دارن خیلی ارزش خرید مناسبی دارن. الان برند بویا میکروفون‌های وایرلسش از حدود 4 تومن شروع میشه. میکروفون‌های سیمی بویا که اورجینال باشن از حدود 500 تومن شروع میشه. با توجه به این قیمت‌ها ارزش داره که یه میکروفون وایرلس با یه برندی که کیفیت متوسط و مناسبی داره، با اسم و رسم حداقل، با قیمت متوسط داشته باشید و اینطوری بتونید تولید محتواتون رو کمی حرفه‌ای‌تر بکنید. صدا اهمیت زیادی داره. شاید اولایی که ما تولید محتوا می‌کردیم خیلی اینو نمی‌دونستم، ولی الان میدونم و فکر می‌کنم حتما باید بهش توجه کنید. امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه و دوستش داشته باشید و اونایی که محتوا تولید می‌کنن محتوای خیلی حرفه‌ای و جذابی تولید کنن.